بالاخره به آرزوت رسیدی، میخوای به ایران. النصر با پرسپولیس همگروه شده. چه حسی داری الان؟ ناموسا خیلی خوشحالم. تو مایچه هم عروسیه، بالاخره به آرزوم رسیدم. آفرین. فقط یکم شرایط ایران خوب نیست، به خاطر همین رنجستر آیفون و فیلترینگ یکم مشکلات پیش آمدن. نمیتونم براتون بگم، اعصابم خورده. یعنی چی؟ خب بگو دیگه، مردم ایران غریبکی نیستن، از خودمونن. چی شده؟ ریدم توی زندگی شرم باید بمیرم. خب نگاه، یعنی به خاطر پول تو هم داری ناله میخونی داداش؟ ها دیگه داداش، به انقدر تو ایران پول خرج میشه که دهنم سرویس میشه. نه بابا. هی باور کن، برای زنم باید مانتوی جلو بسته بگیرم، براش روسری بگیرم، بریم خانه باغ کرایه کنیم، بعدش بریم معزر. 1000 تا کار داریم. نگاه کریس، تو همش حرفای منفی زدی، مردم رو ناامید کردی. یکم حرفای خوب بزن، امیدوارشون کن با آینده. شما هم الان میتونین تو ایران موفق باشین، فقط باید یک کمی قیف بگیری، یعنی محکم بگیری کار کنی. چون بدونی شما یارانه دارین، سهام عدالت دارین، قرعه کشی دارین، بون دارین، ایور اون. فقط باید گوشاتا بگیری، هر کی زرزت طویل نگیری. قول میدم تو 1 سال بار تا ببندی. اگه نبستی باید 100 سال کار کنی. اگه حرفی مونده بگو رونالدو. نه دیگه حرفی نمونده، فقط خواهشن اومدیم ایران به ما فرش ندینا. خلاصه که دوستتون دارم.